بیخیالی تو دیدن، گلای تو رو چیدن، همه خون تو رو که حسابی مکیدن. هر زمان اونا بخوان تو رو برباد میکنن، هر زمانی که نخوان خب کله پاپ میکنن. چرا خورد و غم میری؟ چون تو رو خراب کردن، همه روی ها تو تبدیل به سراب کردن. ربره خواستن تو غمگین باشی، چون موقع غمگین تعطیل داشتی. واسه پیچوندن دپرسی تو میدیم سراغ مشروب و مواد. برنامه چیده شده بود، دست چاله در بیا و سر برو تو چاه. توهم داری که هنوزم هستی سر برا، رفیق سر برا. پدیگه گلبازی چرا؟ گلبازی تو و کوچازی آقازاده ها. این کجا و اون کجا ولی فرقی نداره ها. گذشته یه بیریشه میوه های سنگی، اون پول باد آورده ما فقر فرهنگی. بالاخره چی شد ما که نفهمیدیم؟ زندگی واسه پول، پول واسه زندگی. هرچی حقت بود دو در شد با دقت، یک ستامشو پس دادن با منت. عادتمون دادن به خفه خون بازم، فکر کنی عمرن وجود نداری. صدا تو میشنون انگار نمیشنون، حس کنی نه چیز سود نداری. عادتمون دادن به بیرگی بازم، بی تفاوت بشی بگی گور پدرش. بی حوصله بشی حوصله سر بره، ولی حسشو نداری بزنی دهنش. حال میکنی که میگی آدم شناسی، ولی نذاشتن که خودتو بشناسی. عکست غلط شد رو تخت شاسی، اونطوری که اونا میخوان خودتو میشناسی. ترسو بار اومدی خودتو نشناختی، نه به ترسو و بازی نمیباختی. مرز و بوم من ایران بومی که روش حالا دیگه برفی نمونده. اگه واقعا این زندگی بود که میخواستی و دیگه حرفی نمونده. خلاصه که حرکتی در کار نیست، تقلا کردن تو قفسه. زندگی به سبک عصر حجر تو عصر جدید. هر کی که خودشو با هر شرایطی بفهمیده دیگه خودش میدونه. عین مورچه‌هایی که فقط واسه کار کردن برنامه‌ریزی شدن و حالا دیگه به یه نفس کشیدن قانع. تا کی دیگه استا شدیم تو گول زدن خودمون؟ تا کی؟ تا کی؟ تا کی؟ تا کی؟ تا کی؟ تا کی؟